مارمولک بال بال زد و اطرافشو نگاه کرد. آسمون این طرف صورتی بود. مارمولک برج‌هایی رو دید که هر کدوم یه شکلی بودن. اینجا کجاست؟ چرا من اینجا میتونم پرواز کنم؟ ولی منظره روبرو انقدر عجیب بود که مارمولک این سوالا رو دنبال نکرد. فقط به طرف برجا پرواز کرد. میخواست برجا رو از نزدیک ببینه. به زودی به پای یکی از برجا رسید و از نزدیک دید که برجا محل زندگی هستن. ولی محل زندگی کی؟ مارمولک یاد کوهنوردی دیروز افتاد و فکر کرد اینجا باید نزدیک خونه خودشون باشه. شاید بشه کوه سبلان رو از اینجا ببینه. دوباره بال زد و از برجا فاصله گرفت. همونطور که انتظار داشت کوه سبلان رو از دور دید. پس اینجا نزدیک خونه ماست. مارمولک پیش خودش فکر کرد و لبخند کجی روی منقارش نشست. بعد فکر کرد بهتره بره آراسته رو بیاره که به کمک هم از راز برجا، آسمون صورتی و این دنیای عجیب سر در بیارن. مارمولک برگشت به طرف دریچه و بالزنان از دریچه رد شد. یه دفعه تالاپ بیافتاد روی زمین و دریچه بسته شد. مارمولک زنبورک رو بین سنگریزه ها پیدا کرد و رفت که آراسته رو صدا کنه. آراسته هنوز داشت از کوهنوردی دیروزش برای مادر بزرگ تعریف میکرد. انگاری که زمان برای مارمولک متوقف شده بود و الان که آراسته رو میدید درست همون وقتی بود که رفته بود کنار مزرعه برای تمرین کردن با زنبورک. مارمولک خزید به طرف آراسته و زنبورک رو گذاشت تو جیب دامنش. بعد رفت روی شانه آراسته و تو گوشش گفت بیا بریم کنار مزرعه، یه اتفاق عجیبی افتاده. آراسته زود حرفشو با مادر بزرگ تموم کرد و دوتایی به طرف مزرعه عدس راه افتادن. مارمولک تو راه بهش گفت که چطور زنبورک رو توی کوه پیدا کرده و اومده کنار مزرعه که تمرین کنه و چطور دریچه توی هوا باز شده و بقیه داستانو که ما میدونیم. آراسته دهنش مثل ماهی باز مونده بود. میدونست که مارمولک راجع به همچین چیزی شوخی نمیکنه. پس چطور میشد این حرفا رو باور کرد؟ مارمولک گفت آراسته وقتی من وارد دریچه شدم میتونستم پرواز کنم. از دریچه که رد شدیم اگه به جای من یه پرنده ای رو دیدی نگران نشو. مارمولک زنبورک رو گذاشت جلوی دهنش و شروع کرد به زدن. کم کم هوا گرم شد و نور زردی بالای سرشون دیده شد و دریچه بین زمین و هوا باز شد. مارمولک به آراسته گفت باید بپری تو. آراسته با سر پرید توی دریچه ولی زمین نخورد. مثل اینکه کسی با احتیاط اونو گذاشته بود روی زمین. مارمولک هم بالزنان دور آراسته میچرخید. مارمولک گفت نگاه کن آراسته اون برجا رو میبینی؟ آراسته نمیتونست چشمشو از مارمولک که حالا پرنده زیبایی شده بود برداره. خلاصه سرشو چرخوند و با برجا و پلای هوایی رو دید. آراسته گفت بریم به طرف برجا. شاید کسی رو پیدا کنیم که باهاش حرف بزنیم. زمین پوشیده از چمن سبز و گلای آبی رنگ بود. بوته‌های قشنگی هم دور و ور دیده می شدن. بعد از چند دقیقه راهپیمایی از دور یه دوچرخه‌ای رو دیدن که به طرف اونا می اومد. یه پسر بچه روی دوچرخه بود ولی دوچرخه تو هوا پرواز می کرد. این یه دوچرخه پرنده بود. به زودی دوچرخه به آراسته و مارمولک رسید و کنار پای آراسته روی چمن فرود اومد. مارمولک که پرنده شده بود گفت سلام من مارمولک هستم. اینم دوست من آراسته است. پسر گفت سلام من هایدار هستم. شما اهل این طرفا هستید؟ تو کدوم واحد زندگی میکنید؟ آراسته گفت ما اهل اینجا هستیم.
ولی تو خونه خودمون کنار مزرعه عدس زندگی میکنیم. هایدار گفت خونه چیه؟ مزرعه عدس چیه؟ مارمولک گفت هایدار شاید بهتر باشه تو کمی از زندگی خودت برای ما بگی.